سرفصل هر کلام سلام، اما نه هر سلام، نه هر سلامی ز سوی نداری، نه هر سلامی به چارچوب اداری، نه هر سلام غلام که سر برقصد و لب بلرزد و دل بگوید نه. گاهی آهی شعله است، گاهی آهی شعله است، من سال هاست آتش گرفتم. راهی دیگر با دستی که ساختم، پاسی ز عمر خویش را پرداختم. از ریشه های خویش بریدن، در اسارت دیدن با دیدگانی بسته خسته شدم. آنگه نیاز فاصله از تقلید در من جوشید، وین جوشش آغاز سقوط کاذب من بود. یعنی که آهی دیگر مرا رو سوی راهی دیگر کشانده و اون چه ماند زخم عمیق گذشته بود و داروی راستین آینده. این سایه بود، این سایه دقایق بود، این سایه حقایق بود که پایه گشت، که پایه گشت آوازهای دعوت. اینک بیا، اینک بیا، آه ای رفیق روزهای ریاضت، ای باشکوه‌ترین جلوه های صداقت. اینک بیا همدوش هوش اهورایی، در آستان قبلگاهی دیگر، جانی نهان به آهی دیگر و گامی در آغاز راهی دیگر، تا شاهد شواهدی باشیم که روشنای روزهای رهایی را اشارت است، به پیوند نور و انسان را بشارت. ابرماهی دریای درک دنیا طوفانی است، دریای درک دنیا طوفانی است. کرجی پیر بی بادبان نمیداند که با کدام باد بسازد، با انزوای درویشی یا انفجار پریشی. در ژرفنای این دریا چیزی هنوز منقلبم می کرد. ای ماهی، ای ماهی، تو از کدام دریایی؟ ای ماهی، ای ماهی، تو از کدام دریایی؟ تو از کدام موج می آیی که می توانی زیست در عدم آب؟ دریای درک دنیا آرام است، به ماهیان مست در آب رام و بی امواج حالی برای رقص ندارند. ای ماهی، ای ماهی، تو از کدام دریایی؟ تو از کدام موج مبارک می آیی که بی هراس قلاب و دم میزنی با نوری از صداقت پیوند در آشتی راستی آب و خاک؟ و در زمانی که بیداری دشوار است،
تو آیه های پاک تراوت هستی، تو آیه های پاک تراوت هستی، با 32 ستاره فراتر از انسان. دریای درک دنیا بیمار و در بی تفاوتی حیران. ای ماهی، ای ماهی، تو از کدام موج مبارک هستی که نیک میدانی ایمان چیست و در مسیر دریاها دم میزنی برای حقایق، دم میزنی به جانب قایق تا سرنشینانش را برهانی از موجهای کاذب. ای ماهی، ای ابر ماهی، تو از کدام دریایی؟ حقیقتی، نوری، رویایی، هان؟ از بی تفاوتی. کاری به کار عشق، کاری به کار صداقت، کاری به کار دوست نداری و در چرای خیش سرگردانی. ای خیش گوسفند خیابانی، از برکت علفهای سبز سرشاری، گویی تمام حرکت هستی را دیواری. دردی اگر بجاست درد نهفته در سفر است، اندوه ناتمامی رفتن. کاری به کار عشق نداری، کاری به کار نور، در لاک خاک شوم سکونت داری و دریای بیکران خواهش ها امواج کوه را بر زیور پلید تو میکوبند و تو همیشه تصور داری که عاقبت به خیر خواهی بود. کاری به کار صداقت، کاری به کار دوست نداری و نوش زندگانی را تنها برای خود میجویی و کامرانی را در اوج خیش. باری نمیدانی گورت کنار گاهواره آماده است.